همه این کاغذها رو امضا کن. میخوام طلاق تو بگیرم. رضایتت لازمه. خیلی مبارکت باشه شروین. تو و مادرت به آرزوی قلبیتون رسیدین، ولی خیلی پشیمون میشی. مطمئن باش خیلی پشیمون میشی. اتفاقا باید فکر کنی به خاطر زنده داشتن ولی این نیلو باید فکر کنی که آوردنش توی زندگی تصمیم درستی هستش یا نه. فقط نیلو ازدواج کنه، بعدش دیگه همه ترسام تموم میشه. نیلو خیلی احمق‌تر از این حرف هست. هیچ وقت موی دماغم نمیشه. یار کی گلی میں مر جانا عشق ہے پل میں بنا دے جو دیوانہ عشق ہے. خاله جان؟ خاله جان دارین چی کار میکنین؟ هیچی بابا دخترم. همه طلاها تو خونه پخش و پلا شدن. گفتم مرتب بکنمشون، بذارم تو گاف صندوق. میشه ببینم؟ آره ببین. چقدر خوشگله. این مال کیه خاله جان؟ مال منه دیگه. پس مال کیه؟ این همه؟ این که هنوز چیزی نیست. یه سریاشو به عروس قبلی داده بودم، یه سریاشم هنوز تو گاف صندوقن. خاله جان اونا هم خوب بودن، ولی اینا بحثشون جداست. اگه خوشت اومده برشون دار، استفاده کن بعد پس بده. فقط استفاده کنم خاله جان؟ یعنی نمیتونم نگهشون دارم؟ مگه میتونی ازشون مراقبت کنی؟ فقط خودم میتونم مراقب این طلاها باشم. یعنی باید شما رو هم فیلم کنم؟ خیلی خوب خاله جان، این کارم میکنم. اول نیلو ازدواج کنه، بعد نسخه شما رو هم میپیچم. مراقبت از اینا فقط کار خودتونه خاله جان، از عهده من بر نمیاد. خیلی خوب، اینو ببین چطوره. بدیم بهم ببینم. چقدر خوشگله. یه بار میندازمش خاله جان. آره حتما بندازش. اینو بده به من. خوب میشد اگه با هم میومدی میرفتیم. مامان من دیگه حوصله ندارم. خودم میدونم تو جایی رو جز کرچی دوست نداری. عروسی فامیل نزدیکمون بود، یکی دو روزه برمیگشتیم. نه نمیتونم آیسانو تنها بذارم. با شرایطی که الان داره ممکنه هر لحظه بهم احتیاج داشته باشی. چی بگم آخه؟ باها دعوامو کردم. نمیخواد چیزی بگین، فقط کارای عروسی بعدی رو بکنین، اونم واسه پسرتون. چیزی که تو رو خوشحال کنه منم ازش خوشحالم. دقیقاً. مامان عجله کنین از پرواز جا نمونین. به نظرم تصمیمی که برای آیسان گرفتم خوبه. عارف میخواد با آیسان ازدواج کنه. مطمئنم که آیسانو خیلی خوشبخت میکنه. همینم براش بهتره. چی بهتره؟ منظورتون چیه مامان؟ این حرفا چیه که دارم میشنوم؟ من هنوزم تو عقد شروینم مامان. عارف چیزی بهت گفته؟ حرف اون باشه یا من، دوتاییمون فقط میخوایم خوشحال ببینیمت. ولی من اینو نمیخوام داداش. خواهشاً دیگه این حرفو بهم نزنین. حتی فکر کردم بهشم برام عجیبه. آیسان ماها هر کاری که داریم میکنیم فقط به صلاح خودته. تو برای خودت عزا گرفتی، بعد اون آدم داره اونجا به رسومات ازدواج دومش فکر میکنه. ازدواج دوم؟
آره، ازدواج دومونم با نیلو. با رضایت خودش. نه، اصلا امکان نداره. حقیقت همینه آیسان. به فکر زندگی تو نیست، فقط به فکر زندگی خودشه. ما هم باید اینجا بشینیم و خبر جشناشو بشنویم. اونم باید این ما اذیت بشه آیسان. من نمیتونم همچین کاری بکنم. نه، این امکان نداره. وقتی تصمیم داره یه اون به پاش بشینه، به چه بهونه‌ای میخوای طلاقشو ازش بگیری؟ من برای خوشبختی خواهرم هر کاری که لازم باشه میکنم. همه این کاغذها رو امضا کن. اینا چیه؟ میخوام طلاق تو بگیرم. رضایتت لازمه. نه داداش. آیسان عزیزم، به هم قول بده دیگه اشتباه تو تکرار نکنی. یه بار کاریو که خواستی کردی و ما همه چی رو فراموش کردیم و بخشیدیمت. آخه داری دوباره خودتو میندازی توی چاه و من اینو نمیتونم ببینم عزیزم. هر کاری که دارم میکنم فقط برای خیر و صلاح خودته. پس حرف داداشتو گوش بده و این کاغذ رو امضا کن. اون وقت منم میفهمم که این خواهر واقعا به برادرش علاقه داره. حامد داره درست میگه آیسان. وقتی شروین به فکر نیست دیگه تو چرا به فکرشی؟ इश्क बस इश्क है कोई भी नहीं शर्त वफा इश्क बस इश्क है कोई भी नहीं शर्त वफा एक दीवानगी रग रग में जुनूं जलता हुआ दिल बुझे या के जले कोई मिले या ना मिले फैसला आप ही करता है कह इश्क खुदा
समझो नहीं के अफसाना इश्क है, जान को यही तो नजराना इश्क है, यार की गली में मर जाना इश्क है, पल में बना दे जो दीवाना इश्क है, यार की गली में मर जाना इश्क है, पल में बना दे जो दीवाना इश्क है। इश्क है, ये इश्क है, इश्क है, ये इश्क है, इश्क है, ये इश्क है, इश्क है, ये इश्क है। जिंदगी क्या थी कि जीने की तरह जी न सके, जिंदगी क्या थी कि जीने की तरह जी ना सके, गम के झोंके थे जो सांसों की जगह चलते रहे, साथ रह के भी जलाती है जुदाई ऐसे, जैसे दीवाना कोई इश्क की आतिश में जले, बस में ना हो जो कर जाना इश्क है, बस में ना हो जो कर जाना इश्क है, जाके उधर से लौट आना इश्क है। چی شد؟ چرا امضا نکردی؟ آدمی که بهم اعتماد نداشته بدجوری آبروی منو برده، الانش هم نمیخوام باهاش زندگی کنم. ولی این برگای طلاق امضا نمیکنم. اول میخوام بفهمه که تهمتی که بهم زده ناروا بوده. آخه چطوری ممکنه؟ نمیدونم. ولی درست میشه. यार की गली में मर जाना इश्क है, पल में बना दे जो दीवाना इश्क है, यार की गली में मर जाना इश्क है, पल में बना दे जो दीवाना इश्क है, दिल को लगा के लुट जाना इश्क है, दिल को लगा के लुट जाना इश्क है, इश्क में वफा का पैमाना इश्क है, यार की गली में मर जाना इश्क है, पल में बना दे जो दीवाना इश्क है, यार की गली में मर जाना इश्क है, पल में बना दे जो दीवाना इश्क है। इश्क है, ये इश्क है, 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 इश्क है। باید خجالت بکشی. بعدم چی فکر کردی؟ که اگه شروین یه روز ولم کرد اون وقت با میشم میام پیش تو؟ هایسن چطور میتونی با همچین آدمی زندگی کنی که جای این که به تو اعتماد کنه به چیزی که ما نشون دادیم اعتماد کرده؟ چطور میتونی؟ چرا خودتو نمیگی؟ به تو اعتماد کنم؟ بگو تو لیاقت اعتمادمو داری؟ هایسن چه زنده بمونی چه بمیری برام اصلا اهمیتی نداره، ولی خیلی ناراحتم. از این ناراحتم که فکر میکردم آدم خوبی هستی و بهت اعتماد کردم، اما حتی لیاقت نفرتم هم نداری. یک کلمه هم حرف نزن. خفه شو.
الو عارف حالت چطوره؟ میتونیم همدیگه رو ببینیم؟ یه کمکی کوچیک ازت میخوام. آیسان هواپیمای مامانم سقوط کرد. چی؟ دارم میرم فرودگاه ببینم چه خبره. متاسفم. برم به مامان بگم. مامان فقط نیلو ازدواج کنه، بعدش دیگه همه ترسام تموم میشه. نیلو خیلی احمق‌تر از این حرف هست. هیچ وقت موی دماغم نمیشه. بعدم مگه اون خودش فکر میکنه بیچاره؟ اون اصلا اراده ای نداره، همون کاری رو میکنه که من بهش میگم. وقتی دیدم یه دختر غریبه اومده تو این خونه و قراره به همه چی حکومت کنه چقدر هرس خوردم. ولی از وقتی گفتم نیلو فیلم بازی کنه تا شروین انتخابش کنه دیگه همه چی درست شده. همین خوبه. اینجوری دیگه سرش با شروین گرم میشه و منم به برنامه ها میرسم. اینجوری میتونم منم به تنهایی تو این خونه بتازونم. میمونه خاله جان که خیلی میخواد حرفشو به کرسی بشونه. اگه ساکت یه جا بشینه که خوبه، ولی اگه بخواد یه ذره موش بدونه اونم یه جوری از سر راه برش میدارم یا میندازمش خونه سالمندان. اون اونجا خوشحال باشه، منم اینجا. بگیرش. حس کردم الان بهش نیاز داری. ممنون. داری به چی اینطوری با دقت نگاه میکنی؟ داشتم فکر میکردم که ساختن یه چیز چقدر طول میکشه، ولی خراب کردن یه لحظه است. آره، زندگی هم دقیقا همینه. سالها طول میکشه درستش کنیم، ولی یه تصمیم اشتباهمون همه چی رو داغون میکنه. بعدش هم دیگه نه دلخوشی میمونه نه آرامش. عنابندون که تمومه، عروسی هم زود تموم میشه. حالا واقعا فکر میکنی تصمیم درستی برای زندگی داری میگیری شروین؟ فکر کردن و گذاشتم کنار. اتفاقا باید فکر کنی. به خاطر زنداداش نه، ولی این نیلو باید فکر کنی که آوردنش توی زندگی تصمیم درستی هستش یا نه. دیگه چه فکری؟ مامان همیشه میخواست نیلو عروسش بشه، نیلو هم همینو میخواست. تو چی میخوای؟ اصلا از دلت پرسیدی که اون چی میخواد؟ میبینی که همین دلی که منو به این روز انداخته. شروین، از روی احساساتت لطفاً تصمیم نگیر. این جنگ و دعواها تموم میشن و وقتی تو و زنداداش برگردیم پیش هم دیگه برگشتی تو کار نیست.
هیچ وقت. دیگه چی کار کنم؟ مادرم همه چیزم بود. الان دیگه کیو تو این دنیا دارم؟ نباید اینطوری تنها میذاشت. نباید تنها میذاشت و میرفت. راضی به رضای خدا باش، آروم میشی. عارف داداش، تو باید دیگه روی پای خودت وایسی. کسی جز خودت نمیتونه بهت کمک کنه. لطفاً. عارف، باورم نمیشه عمه اینطوری تنهامو گذاشته رفت. منم باورم نمیشه عزیزم که اینطوری گذاشت و رفت. تو تنها نیستی باشه، خودتو تنها ندون، ما هممون کنارتیم. من حقیر نیستم. تویی که به خاطر دختر خالت نیلو حقیر شدی. از اولم لیاقتت اون بود، ولی اومدی راه منم بستی. خیلی مبارکت باشه شروین. تو و مادرت به آرزوی قلبیتون رسیدین، ولی خیلی پشیمون میشی. مطمئن باش خیلی پشیمون میشی. بعد پشیمونی هم من دیگه نمیتونم ببخشمت. موقع رفتنم میخواستم یه چیزی بهت بگم. بعد از اینکه طلاق آیسانو گرفتم، جشن عروسیشو با عارف میگیرم. امیدوارم این دفعه دیگه یه آبروریزی جدید را نندازی. اتفاقا باید فکر کنی. به خاطر زنده داشتن اول این نیلو باید فکر کنی که آوردنش توی زندگی تصمیم درستی هستش یا نه. چرا مزخرف داری میگی؟ آخه الان وقت زدن این حرف هست. عارف، الانم خیلی از دست عصبانیم. آخه چرا آیسانو فراموش نمی کنی؟ نمیتونم فراموش کنم. امکان نداره. چرا امکان نداره؟ تا الانش هم به اندازه کافی به همه چی گند زدی. بس کن. گندی نزدم. حامد دیگه راضی شده من و آیسان با هم عقد کنیم. مامانم هم راضی شده بود، ولی اجل بهش مهلت نداد. آیسان چی؟ آیسانم راضیه. اینطوری فکر کن.
انقدر دوست داری خودتو گول بزنی؟ فقط تو دو تا جلسه فهمیدم که اونا چقدر همدیگر رو دوست دارن. برای چی داری خودتو فریب میدی؟ عشق اون دوتا واسه همیشه دیگه تموم شده. دیگه عشقی نمونده. جدی؟ با اون فیلمی که تو و نیروانه بازی کردیم به خاطر اون؟ به خاطر اون کارت من حتی نمیتونم تو چشای آیسان نگاه کنم. به خواسته تو بود که اونجوری خامه نیروانه شدم. تا آیسان قبول کنه پاشه بیاد خونم. دقیقاً این برنامه خوده، چون باش حرف مهمی داشتی حتی فرستادمش بیاد بالا توی اتاق. بعد نیروانه چیکار کرد؟ در از بیرون قفل کرد. شروین آورد و نشون داد که اون با تو تنهاست. فیلم به این افتضاحی رو انداخت. بعد من چی؟ من که روحم از این برنامه ها خبر نداشت. با این کاری که سر آیسان در میاری معلومه که هر روز فاصله بین تو میفته. بعدم شاید نیلو با شروین ازدواج بکنه. ولی اصلا به این فکر کردی که اگه همه ماجرا رو بفهمن چه اتفاقی میفته؟ بذار آیسان مال من شه. خودم حقیقت رو میگم. هیچ ترسی هم ندارم. خب تو ترسی نداری ولی من میترسم. آیسانم وقتی از کارات خبردار بشه حتی یه لحظه هم کنارت نمیمونه. انقدر اونو اسیر عشقم میکنمش که حتی فکرشم نکنه تنهام بذاره. شروین چی؟ ضرری که شروین میکنه چی میشه؟ نیلو اونو خیلی میخوادش، میتونن با هم خوشبخت شن. از اولش هم شک داشتم. برای همینم اون روز اومدم پیشت. اومدم ازت بپرسم که تو چه نقشی توی این برنامه ها داشتی؟ آیسان چی؟ با دشمنای من دست به یکی شدی و همچین کثافتی رو درست کردی عارف. چی فکر کرده بودی؟ که این کارات همیشه مخفی میمونن؟ دیدی؟ اون روی اصلی تو خوب شناختم. آیسان با این زبون کثیفت اسم منو نیار. آیسان من با اون صحنه‌ای که ساختی به من عکس زدی، بعد اسمشو گذاشتی عشق. باید خجالت بکشی. بعدم چی فکر کردی؟ که اگه شروین یه روز ولم کرد اون وقت پا میشم میام پیش تو؟ آیسان چطور میتونی با همچین آدمی زندگی کنی که جای این که به تو اعتماد کنه به چیزی که ما نشون دادیم اعتماد کرده؟ چطور میتونی؟ چرا خودتو نمیگی؟ به تو اعتماد کنم؟ بگو تو لیاقت اعتمادمو داری؟ آیسان چه زنده بمونی چه بمیری برام اصلا اهمیتی نداره، ولی خیلی ناراحتم. از این ناراحتم که فکر میکردم آدم خوبی هستی و بهت اعتماد کردم، اما حتی لیاقت نفرتم هم نداری. یه کلمه هم حرف نزن. خفه شو. گفتم که با این زبون کثیفت اسم منو نیار. آیسان هر کاری که کردم فقط به خاطر عشق تو بود. عارف بذار بره. آیسان نمیتونی ولم کنی بری. عارف بذار بره. نمیتونی ولم کنی.
چطور میتونه پسره بره؟ بدون اون نمیتونم زندگی کنم. بدون اون نمیتونم زندگی کنم. باید فراموشش کنی. بدون اون چی کار کنم؟ بدون اون نمیتونم. چطور بذارم بره؟ نمیذارم بره. نمیذارم بره! نمیتونم اجازه بدم بره. این ویدیو رو لایک کنید، کانالمون رو سابسکرایب کنید تا از سریال های جدیدمون هم آگاه باشید.